بسم الله الرحمن الرحیم. SQL create index statement. Create index statement is used to create indexes in a table. Indexes allow the database application to find data fast without the reading the whole data. یعنی تیبل بسیار بزرگ می داشته باشیم. وقتی که سرچ میکنیم مثلا سلکت میکنیم این موضوع را، به این صورت سیستم ما شما تمام دیتای ما را چک میکنه. اینا اگر بسیار دیتای زیاد داشته باشه باز وقت زیاد نمیگیره به خاطر سلکت کردن دیتا. اینا ایندکس چی هستن؟ به خاطر از این که سرچ ما شما فاست شوه و زود ریزالت نشان بده، ما از چی استفاده میکنیم؟ از ایندکس استفاده میکنیم. و ایندکس یک پروسه داره که پروسه از او چه قسم است ببینید که ما براتون تخته نشان بدم. در این قسمت میم برش میم نیو کویری یوز خب الحال مای دی بی هستیم، درست است. برش میگم که سلکت کو فعلا static from employees execute تمام دیتای ما شما را ظاهر است. حالا ما میخوایم که فقط بالای پست مثلا یک ایندکس ایجاد کنیم. میایم اینجا میگیم create کو ایندکس. ایندکس برای ما کریت کن. نام ایندکس ما چی است؟ مثلا میگیم که پی ایندکس یا پست ایندکس، هر نامی که برش میدیم. پست ایندکس. و در استقامت ببینیم اینجا که ما شما سمپل چی داریم. کریت کو ایندکس، نام ایندکس هر چیز که باشه، آن تیبل و نام کالم. اینا رو میگیم در استقامت میگیم کریت کو ایندکس و نام پست ایندکس آن. نام تیبل ما چی هست؟ employees. یعنی در تیبل employees بر ما ایندکس کریت کو. در کدام استقامتش کریت کو؟ در استقامت execute نهی. commands completed successfully. این یک ریفرش بگو این ایندکس کریت میشه. بیا در استقامت ایندکس پست ایندکس اینجا کریت. یعنی هر وقت که تو خواسته باشی مثلا که یک چیز سرچ میکنی در این صورت دوزی کمک میکنه که دیتای زودتر سرچ کنه. و بخش بعدیش دراپ است. مثلا دراپ ایندکس ما اگر خواسته باشیم که این ایندکس خود دوباره دراپ کنم باز می فقط این استقامت دراپ کو بر ما ایندکس که نامش چی است؟ پست ایندکس است. بعدا در این استقامت اکزیکیوت درش میدیم. آها اینجا ببین اینجا گفتیم که دراپ کو ایندکس MS SQL Server دراپ کو ایندکس از تیبل ما و نام تیبل ما و نام ایندکس ما باشه. فقط میتونی که با این شکل شما دیگه دراپ کو ایندکس فعلا ایجاد کردیم یعنی اینجا این ایندکس. و بعدا اینجا مثال که براتون واضح شد اگر من فعلا سرچ کنم دیتای ما کم است حالا موقع وقت بگیره و وقت زمانی که ایندکس اگر کریت هم نشه موقع وقت یعنی میلیون ها ریکارد که باشه در این صورت باز وقت زیاد نیاز میشه. باز در ایندکس باز در این صورت معلوم میشه چقدر وقت کم است. این کار را دیگه که ما شما میکنیم مشکل نداره. مثلا ما میگیم سلکت کو چیره مثلا برش میگیم که سلکت کو static from employees via post equal to چی باشه؟ مثلا IT assistant باشه. او در بک‌گراند کار خود میکنه. تو ایندکس که ایجاد کردی در بک‌گراند خودش کار خود ایجاد میکنه، کار خود میکنه. و در این استقامت ما میخوایم که ایندکس دراپ کنم. دراپ کو ایندکس نام البته تیبل ما که از کدام تیبل میخوای ایندکس دراپ کنی؟ از امپلایز و نام پست ایندکس. فقط بیا در این استقامت اکزیکیوت برش بگو. پست ایندکس بخیلی اشتباه کردیم. چطور اینجا چی هست؟ پست ایندکس. بله
اینجا به اینجا سنتکس شده گفتم table name dot drop employees post index commands completed successfully. این حالا که اگر ما بیایم اینجا یک ریفرش کنم اندکس اینجا وجود نه. و بخش بعدیش که دراپ موضوعات چی هست؟ دراپ دیتابیس، دراپ تیبل چطور دارم وقت کار کردیم میتونید که دیتابیس رو دراپ کنید. دیگه مشکل نیست یعنی دراپ تیبل هم مستقیم دراپ میکنید دراپ دیتابیس. خب این موضوعات بود که ما شما در اینجا هم کار کردیم و یک فیلد دیگه داریم که به نام auto increment است. در اکسس ما شما خوانده بودیم به نام دیتا تایپ بود به نام auto number که اتوماتیک بر ما چه میگه؟ نمبر میداد. اینجا به نام auto increment و خود دیتا تایپش کس اینجا البته نوعیتش کس اینجا شکلش identity است. identity مثلا یک تیبل ایجاد میکنید اینجا create کو بر من تیبل ما به نام check باشه، مثلا checking باشه، باز checking چی باشه مثلا PID باشه person ID PID دیتا تایپش انتیجر باشه و این چی باشه identity باشه یعنی auto number ده. بعدا کامه دیگه چی باشه name باشه. name فرض کنین در اینجا درج میکنین که person name و ورکر باشه. تعداد ورکر شما 30 دانه قوس بسته باشه میگیم که create رو برام execute رو create میشه. اینا رو که اگر ما شما میبینید اینجا در استقامت تیبل یک ریفرش بالای تیبل چکینگ در استقامت edit top 200 اینجا اگر ما شما داخل میشیم درج میکنیم نیمش چی هست فرض کنیم احمد فرید فواد ادنان این رو میگن identity یا auto increment. خب سنتکسش هست و پیزی موضوع مین بالای موضوعات رو که پیشتر ما شما در اینجا گفتیم